سلام خدمت دوستان عزیز. امروز قصد دارم برای مراجعه‌مون در واقع کورت انجام بدم در واقع کرایوتراپی. چه کاری هستش؟ ایشون با شکایت زایه کف پاشون مراجعه کردن که زایه کف پاشون توی تشخیص وارد تشخیص داده شده. نکته‌ای که خیلی مهم هستش اینه که برای زایاتی که حالا توی ناحیه کف دست و کف پا ایجاد میشه حتما پزشک متخصص مراجعه کنید از نظر تشخیص، چرا که خیلی از موارد میخچه هایی که حالا بعضا میخچه توی عوام تشخیص داده میشه زیگیل هستش و درمانش درمان کرایوتراپی و حالا لیزر و درمان های دیگه هستش. اگر درمان مناسب برای این در واقع وارد ها یا همون زیگیل های کف پا انجام نشه ریسک پخش شدنش وجود داره. پس بهتر هر چه زودتر ما برای ایشون کرایوتراپی انجام میدیم. کرایوتراپی یا سرمادرمانی روشی هستش که برای درمان وارد توی کل اندام ها استفاده میشه. معمولا چند جلسه نیاز داره و تقریبا بهبودی کامله توی این قضیه.